با گذشت بیش از یک سال از تسلط طالبان بر افغانستان، هنوز فشارهای سیاسی، امنیتی و اقتصادی از سوی نیروهای سنی تندرو بر شیعیان هزاره کاهش نیافته و این فشارها به صورت پیوسته ادامه داشته است. از کوچه اجباری تا غصب زمینهای شیعیان هزاره، تنها بخش کوچکی از جنایتهای طالبان علیه شیعیان به ویژه هزاره‌ها در یک سال اخیر به شمار می رود. در تداوم فشار طالبان بر شیعیان هزاره، مسئولان محلی طالبان در شهرستان سنگتخت و بندر استان دایکندی در مرکز افغانستان، ساکنان یک روستا را به پرداخت 2,500,000 افغانی و یک قبضه کلاشینکوف به بهانه قتل یک چوپان عشایری حدود 3 دهه قبل جریمه کرده اند. منابع مردمی گفتند که عشایری ها ادعا می کنند که این مرد توسط ساکنان روستای چارقل میری در سال 1370 به قتل رسیده، اما ساکنان محل این ادعا را رد می کنند و می گویند که حدود 30 سال قبل در نقاط مرکزی استان دایکندی و استان غور یک چوپان عشایری کشته شده و یک چوپان دیگر زخمی شده که ساکنان این روستا در آن دست نداشتند. منابع مردمی می گویند که طالبان از بزرگان روستای چارقل میری اعتراف و تعهد اجباری گرفتند که این حکم ظالمانه و غیرعادلانه را عملی کنند. یکی از ساکنان محلی گفت طالبان دنبال بهانه برای انتقام جویی از هزاره هاست. تا حالا در کجای جهان دیده اید که ساکنان یک روستا به اتهام قتل یک نفر جریمه شوند؟ اتفاقی که در روستای چارقل میری شهرستان سنگتخت و بندر استان دایکندی افتاده، اولین مورد از این گونه رویدادها در این استان نیست. 16 خرداد ماه سال جاری نیز عشایری ها ادعا کرده بودند که یک مرد عشایری در سال 1363 توسط ساکنان روستای سیاه چوب شهرستان سنگتخت و بندر کشته شده و خواستار پرداخت خونبها شده بودند. سوال طالبان برای فیصله دادن به این قضیه یک هیئت تعیین کرده بود و در نهایت تعیین کردند که ساکنان این روستا باید به عشایری ها مبلغ 1,000,000 افغانی به عنوان خونبها پرداخت کنند. ساکنان این روستا در آن زمان گفتند که در درگیری سال 1363 که بین عشایری ها و مردم محل رخ داد، 2 نفر از 2 طرف کشته شدند. آنها میگویند که شکایت آنها به خاطر کشته شدن 1 نفر از ساکنان این روستا توسط عشایری ها از سوی مسئولان محلی طالبان نادیده گرفته شد و بررسی نشد، اما شکایت عشایری ها از سوی طالبان پیگیری و مردم محل به پرداخت خونبها جریمه شدند. طالبان در یک سال گذشته علاوه بر اینکه ساکنان استان شیعه نشین دایکندی در مرکز افغانستان را به بهانه‌های مختلف جریمه، شکنجه و بازداشت کردند، شماری از آنها را مجبور به کوچه اجباری کرده و زمین‌های آنها را غصب کردند. سال گذشته و بعد از تسلط طالبان بر افغانستان، این گروه ساکنان یک روستا در شهرستان کیتی استان دایکندی را مجبور به کوچه اجباری کردند. مائده خاموش، اخبار شیعه.